فشار خون چیست؟ چطوری فشار خونتون رو اندازه بگیرید؟ چطور میتونید به طور طبیعی فشار خونتون رو کاهش بدید؟ چه کاری باید انجام بدید اگه فشار خونتون بالاست؟ اصلا فشار دیاستول چه فرقی با سیستول داره؟ در این ویدیو به این سوالات پاسخ خواهیم داد. پس تا انتهای ویدیو با ما در کانال پرش همراه باشید. نیرویی که خون به دیواره رگاتون وارد میکنه رو فشار خون میگن. این فشار به سیستولیک و دیاستولیک تقسیم میشه. هر دو فشار سیستولیک و دیاستولیک به یک اندازه مهمن. اگر اعدادی که خونده میشه بسیار بالا باشه، این به آن معناست که فرد فشار خون بالا داره. و اگه اعدادی که خونده میشه بسیار پایین باشه، ممکنه جریان خون کافی به مغز و دیگر اعضای حیاتی نرسه. فشار خون پایین یا هایپوتنشن معمولاً مشکلی ایجاد نمیکنه، اما ممکنه در برخی افراد سبب سرگیجه و از حال رفتن بشه. فشار خون بالا یا هایپرتنشن میتونه خطر ابتلا به مشکلات جدی مانند حملات قلبی و سکته مغزی را افزایش بده، البته اگه درمان نشه. هر وقت نگران فشار خون خود شدید، فشار خون خودتون رو اندازه بگیرید. اگه تشخیص داده شد که فشار خون بالا یا پایین دارید یا در معرض خطر بالایی برای ابتلا به یکی از اونها هستید، ممکنه نیاز به چک مکرر فشار خون خود داشته باشید. دستگاه‌های فشار خون انواع متفاوتی دارن، اما همه اونا دارای یک کاف هستن که دور بازو بسته میشه و پر از هوا میشه. باد شدن کاف ممکنه ناراحت کننده باشه، اما فقط چند ثانیه طول میکشه و مهمه که آروم باشین و تو این مدت حرف نزنید، چون این زمانیه که فشار خونتون اندازه گرفته میشه. اگر پزشک یا پرستار برای شما این کار رو انجام بدن، ممکنه از گوشی پزشکی هم استفاده کنن تا فشار خونتون رو ثبت کنن. دستگاه دیجیتال فشار خون هم معمولاً اندازه‌گیری ها رو از سنسورهای موجود در کاف جمع‌آوری میکنن و اونا رو به نمایشگر دیجیتال ارسال میکنه. عدد فشار خون دو تاست. یکی بزرگتره که فشار سیستولیکه و یکی کوچیکتره که فشار دیاستولیکه و به این شکل خونده میشه. 120 روی 80 میلیمتر جیوه که واحد اندازه‌گیری اون محسوب میشه. فشار خون سیستولیک همون عدد اول یا عدد بالا نشان دهنده حداکثر فشاریه که خون به دیواره شریان ها هنگام ضربان قلب وارد میکنه. هنگامی که میزان قرائت عدد نخست 120 میلیمتر جیوه یا کمی کمتر باشه، در حالی که فرد در حالت استراحت و آرام نشسته است، فشار خون سیستولیک طبیعی در نظر گرفته میشه. اما وقتی که فرد ورزش میکنه یا استرس داره و یا در شرایط مشابهی که ضربان قلب بالاست قرار میگیره، فشار سیستولیک افزایش پیدا میکنه. در این موارد افزایش فشار طبیعیه، هرچند اگر فرد در حال استراحت باشه. اگه عدد فشار سیستولیک بالاتر از حد طبیعی باشه، این مسئله به عنوان فشار خون بالا تلقی میشه. برای همین مهمه که برای تشخیص فشار خون بالا، اندازه‌گیری فشار خون در زمان استراحت گرفته بشه. فشار خون سیستولیک بالا معمولاً به دلیل تنگ شدن رگ‌ها و عروق رخ میده که در نتیجه بایستی قلب برای عبور دادن خون از این عروق سخت‌تر کار کنه. اگه فشار خون سیستولیک کمتر از حد طبیعی باشه، به آن افت فشار خون میگن. اگه این فشار خون پایین به اندازه کافی جدی باشه، میتونه باعث سرگیجه یا غش بشه. همچنین اگه این افت فشار طولانی بشه و درمان نشه، ممکنه باعث بشه اندام‌های مانند کلیه آرام آرام از کار بیفتن. معمولاً افزایش فشار خون سیستولیک یا همون عدد اول به عنوان یک علامت هشدار دهنده بیماری‌های قلبی و عروقی در افراد بالای 50 سال شناخته میشه. در اغلب افراد فشار خون سیستولیک با بالا رفتن سن افزایش پیدا میکنه. این امر ممکنه به علت بروز یکی از موارد زیر اتفاق بیفته: افزایش سفتی جداره شریان‌های بزرگ، ایجاد پلاک در شریان‌ها در گذر زمان، افزایش شیوع بیماری‌های قلبی با افزایش سن. فشار خون دیاستول همون عدد دوم یا عدد پایینیه. این عدد نشان دهنده حداقل فشاریه که خون به دیواره شریان ها هنگام استراحت قلب، یعنی بین ضربان ها، وارد میکنه. قلب بین ضربان ها استراحت میکنه تا بتونه دوباره با خون پر بشه. پزشکان این مکث بین ضربان ها رو دیاستول مینامن. فشار خون دیاستولیک در واقع اندازه‌گیری فشار خون در مدت این مکث و پیش از ضربان قلب بعدیه.
فشار خون دیاستولیک طبیعی در هنگام استراحت 80 میلیمتر جیوه یا کمی کمتره. فشار دیاستولیک پایین ممکنه بر اثر کم‌آبی بدن، خونریزی شدید و گشاد شدن شریان‌ها اتفاق بیفته. شرایط گرفتن فشار خون دقیق: برای اون که اعدادی که در فشار خون خونده میشه دقت بالایی داشته باشه، بایستی برای دست کم 5 دقیقه استراحت کنید و هنگام گرفتن فشار در مکانی آرام و گرم باشید و بایستی حالت ریلکس داشته باشید و بازوهایتون در دو طرف بدنتون قرار بگیره. بازوبند یا کاف دستگاه فشار خون نیز باید در روی بازوهایتان و تقریبا هم سطح قلبتان باشد. همچنین نبایستی پاهایتون رو بر روی هم انداخته باشید و مثانه شما نیز بایستی خالی باشد، چرا که این مسائل میتونه بر اعداد خوانده شده تاثیر بگذاره. برای تشخیص اینکه فرد آیا دارای فشار خون بالایی یا خیر، بهتره فشار خون در مدتی طولانی تر و با تکرار به مانند زمانی که فرد در خونه خودش قرار داره گرفته بشه. فشار خون پایین به مقدار 89 میلیمتر جیوه بر روی 59 میلیمتر جیوه یا کمتر در نظر گرفته میشه. فشار خون طبیعی در یک فرد بزرگسال بین 90 بر روی 60 میلیمتر جیوه تا 120 بر روی 80 میلیمتر جیوه در نظر گرفته می شود. گفتیم فشار خون طبیعی 120 روی 80 میلیمتر جیوه است. حالا اگر فشار سیستول یعنی عدد اول بین 120 میلیمتر جیوه تا 129 میلیمتر جیوه باشه و فشار دیاستول هم یعنی عدد دوم 80 یا کمتر باشه، فشار خونتون از حالت طبیعی تعریف شده بالاتره. اگه فشار سیستولتون بین 130 تا 139 باشه یا فشار دیاستولتون بین 80 تا 89 باشه، فشار خون بالای مرحله 1 یا استیج 1 دارید. اگه فشار سیستولیکتون 140 و بالاتر باشه یا فشار دیاستولیکتون 90 یا بالاتر باشه، مبتلا به فشار خون خیلی بالا یا مرحله 2 هستید. اگه فشار سیستولیک 140 و بالاتر یا فشار دیاستولیک بالای 120 باشه، مبتلا به حمله یا بحران فشار خون هستید و نیاز به توجه و اقدام فوری پزشکی دارید. اگه میخواین فشار خون خودتون رو به صورت منظم در خونه اندازه بگیرید، میتونید یک دستگاه فشار خون دیجیتال بخرید و دستگاهی انتخاب کنید که فشار خونتون رو از بازو اندازه گیری کنه، نه مچ دست. فشار خون بالا اغلب مواقع میتونه با تغذیه سالم، حفظ وزن سالم، انجام ورزش منظم، مصرف متعادل الکل و سیگار نکشیدن پیشگیری یا کاهش یابد. نمک کمی در غذای خود استفاده کنید و میوه و سبزیجات زیاد بخورید. نمک فشار خون بالا میبره. هرچه بیشتر نمک مصرف کنید فشار خونتون بالاتر میره. به یاد داشته باشید که کمتر از 6 گرم نمک در روز مصرف کنید که حدود 1 قاشق چای خوری است. مصرف رژیم غذایی کمچرب شامل غلات کامل دارای فیبر مانند برنج، نان و پاستا و میوه و سبزیجات فراوان هم به کاهش فشار خون کمک میکنه. مصرف الکل خود را محدود کنید. مصرف منظم الکل میتونه با گذر زمان فشار خون شما رو افزایش بده. وزنتون رو کم کنید. اضافه وزن قلبتون رو به کار بیشتر برای خون رسانی به کل بدن مجبور میکنه. به یاد داشته باشید حتی کم کردن چند کیلو از وزنتون میتونه در کاهش فشار خون و سلامت کلی شما تاثیرگذار باشه. فعالیت و ورزش منظم باعث سلامت قلب و عروق و کاهش فشار خونتون میشه و در دراز مدت وزنتون هم کاهش میده که خودش منجر به کاهش فشار خون میشه. بزرگسالان باید حداقل 150 دقیقه یعنی 2 ساعت و 30 دقیقه در هفته ورزش هوازی متوسط مثل پیاده روی سریع یا دوچرخه سواری داشته باشند. مصرف کافئین رو کاهش بدید. نوشیدن بیش از 4 فنجان قهوه در روز میتونه فشار خون شما را افزایش بده. اگه از طرفداران پروپا قرص نوشیدنی های کافئین دار مثل چای، کولا و نوشابه انرژیزا هستید، مصرف اونا رو کاهش بدید. سیگار نکشید. سیگار کشیدن مثل فشار خون بالا رگاتون رو باریک میکنه و باعث افزایش فشار خون میشه و اگه رگهای شما مسدود بشه باعث سکته مغزی یا قلبی میشه. اگه سیگاری هستید و فشار خون بالا هم دارید، شریان هاتون سریعتر تنگ میشه و خطر ابتلا به بیماری قلبی و ریوی در شما بیشتر میشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. منتظر کامنت های شما هستم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد
اون رو لایک کنید و برای دوستانتون به اشتراک بگذارید. سلامت و شاد و سربلند باشید. تا برنامه بعد، بدرود.